همه ما دوست داریم خونه‌ای داشته باشیم که زیبا باشه و مثل یک معبد برای ما محل آرامش باشه. خونه‌ای که علاوه بر زیبایی، هویت و شخصیت ما رو منعکس کنه. این سری نکاتی هست که با اطلاع داشتن از اونها ما میتونیم به راحتی به خونه آرزوهامون برسیم. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. در ابتدای ویدیو بگم که هیچ کدوم از ما متخصص دکوراسیون نیستیم و همه این مطالبی که بیان میکنیم بر اساس مطالعه شخصی و همینطور سلیقه شخصی به دست اومده. انواع دکوراسیون رو در مورد سبک‌های مختلف و مدل‌های مختلف توی ویدیو قبلی باهاتون صحبت کردیم. اگر دوست دارین لینک اون رو براتون میذاریم که اون ویدیو رو هم ببینید. خونه شما هر سبکی که داشته باشه خوبه که به سری از نکات توجه کنید تا به نتیجه مطلوب برسید و فضای زیبا و منحصر به فردی رو خلق کنید. نور برای زیبایی و هویت دادن به فضا اهمیت خیلی زیادی داره. با تغییر نور میشه حال و هوای یک فضا رو به راحتی عوض کرد. از لایه‌های مختلف نور استفاده کنید. خونه‌ها معمولاً فقط نور سقف دارن. این نوع نورپردازی تنها یک لایه است و برای اینکه یک فضا خاص به نظر برسه این نور کافی نیست. متاسفانه در اغلب خونه‌های ایرانی فقط از یک لایه نور استفاده میشه. برای اینکه فضا زیبا به نظر برسه ما به 3 لایه نور احتیاج داریم. نور برای انجام کارها، نور آرامش بخش و نور تاکیدی. نور برای انجام کارها این همون نوریه که معمولا توی خونه ها وجود داره. البته نور موضعی مثل نور چراغ مطالعه یا کار در آشپزخونه هم مربوط به این دسته هستش. در مورد نور باید به شکل لوستری که انتخاب میکنیم خیلی دقت کنیم. سبک لوستر برای کامل کردن سبک دکوراسیون خونهمون خیلی مهمه که متناسب با سبک خونه باشه و صرف اینکه از یه لوستر خوشمون میاد نباید باعث بشه که بریم اون رو خرید کنیم و به فضا آویزونش کنیم. مسلماً این مسئله نتیجه خوبی نداره. حتما برای خرید لوستر مناسب وقت بذاریم و با توجه به سبک چیدمان و دکوراسیونی که توی خونه داریم انتخاب مناسبی داشته باشیم. نور بعدی نور آرامش بخشه. این نور از یه منبع نوری میاد که مسلماً نور سقف نیست. سایه روشنی که ایجاد میکنه باعث زیبایی و حس خوب و آرامش بخش توی فضا میشه. بعضیا فکر میکنن که وسیله زائدی توی خونه است ولی این یکی از پایه‌ای ترین وسیله های زیبایی برای دکوراسیون داخلی خونه است و برای اینکه دکوراسیون زیبا به نظر برسه وجود این نور کامل کننده اون هست. پس حتما نقاط مناسب این نور رو توی خونتون شناسایی کنین و منبع نوری متناسب با دکوراسیون خونتون رو خریداری کنید. یکی از این کارهایی که میتونید خیلی راحت و خیلی ارزون برای ارتقا دادن دکوراسیون خونتون ازش استفاده کنید همین مسئله نور آرامش بخش هست. نور بعدی نور تأکیدی هست. وقتی که ما یه اثر هنری چشمگیر رو توی خونه داریم از این نور استفاده میکنیم. برای اینکه این اثر رو توی شب برجسته کنیم از نور تأکیدی استفاده میکنیم که این نور چون که با سایه خط ایجاد میکنه میتونه زیبایی زیادی به فضا بده. نکته بعدی فرق بین نور زرد و نور سفید هستش. نور زرد برای استراحت و آرامش مناسبه و نور سفید برای کار. مثلا در آشپزخونه بهتره که از نور سفید و یا نور مایل به سفید استفاده کنیم و در نشیمن از نور زرد استفاده کنیم که باعث انتقال احساس توی فضا میشه و این هم بسیار مهمه. از نکته هایی که توی خونه های ایرانی زیاد بهش توجه نمیشه میتونیم به این اشاره کنیم که نور هر چقدر سفیدتر باشه حس سردی رو به فضا منتقل میکنه و این معمولا توی خونه های ایرانی در نظر گرفته نمیشه. فضای نشیمن با نور سفید حس راحتی و آرامش رو از بین میبره. همینطوری که در این تصویر میبینید فقط 2 نور اول از سمت چپ مناسب فضای منزل هستن. پرده مناسب فضا رو لطیف میکنه و جایی که لازم گرما به خونه میده و جایی که لازم نور کافی رو عبور میده. پرده لازمه که در هماهنگی با سبک و دکوراسیون داخلی ما باشه. مثلا پرده والاندار مناسب فضای مدرن نیست و یا پرده با پارچه‌های براق برای دکوراسیون مینیمال اصلا مناسب نیستن. اندازه پرده خیلی مهمه. اگر پنجره های شما کوتاهه لطفاً پرده‌تون رو کوتاه انتخاب نکنید و سعی کنید سراغ پرده کوتاه نرین. حتما اندازه پرده‌تون رو تا زمین انتخاب کنید. پرده هم میتونه یکی از آسان‌ترین راه‌ها برای اصلاح فضا باشه. اگر پرده مناسبی ندارید حتما اون رو اصلاح کنید و یا برای خرید پرده جدید اقدام کنید.
اگه لازمه که در مورد پرده‌ای ویدیوی جدا درست کنیم توی کامنت ها به ما بگید تا این ویدیو رو براتون درست کنیم. سعی کنید که لوازم منحصر به فرد بخرید. اشتباهی که اغلب موقعیت خود من انجام میدیم اینه که وقتی که میریم مبل بخریم، مثلا میریم یه ست مبل 7 نفره میخریم. این کار باعث میشه که خونه ما شبیه نمایشگاه مبل به نظر برسه. ست بودن زیادی وسایل باعث میشه که هویت فضا از اون گرفته بشه و زیبایی فضا رو میگیره. برای خرید وسایل خونه به خودتون زمان بدید، بگردید، بررسی کنید و مثلا یک مبل 3 نفره بخرید و مبلای تکی رو متفاوت با اون ولی کاملا هماهنگ با بقیه دکوراسیونتون بخرید. منظورم این نیست که یه مبل بخرید با پارچه متفاوت. منظورم اینه که 2 مبل کاملا متفاوت بگیرید، حتی اگر رنگ یکسانی دارن. 1 یا 2 وسیله خیلی خاص میتونه به فضای شما هویت و شخصیت بده. میتونید اگر اشیاء قدیمی و خاصی دارید اونا رو هم در فضاتون به کار ببرید، فقط به این شرط که بتونید حداقل 2 آیتم هماهنگ از نظر سبک یا رنگ در فضاتون استفاده کنید و فقط یک آیتم رو به شکل بی ربط توی فضا قرار ندید. تابلوی مناسب که با فضا و سبک دکوراسیون ما هماهنگ باشه. آثار هنری میتونن به فضای ما هویت بدن. میتونن نشونه خاص بودن از خونه ما باشن که جای دیگه دیده نمیشن. همین میتونه باعث شخصیت خاص فضای خونه ما بشه. بعد توجه کنیم که اثر هنری که استفاده میکنیم با فضای کلی خونه ما هماهنگی داشته باشه و در جهت زیباتر کردن و یا تاکید بر حال و هوای کلی فضامون باشه. تابلوهایی که همه جا دیده میشه، مثلا تابلو نوشته ها یا پوسترهای عامه پسند شخصیت های خاص فیلم ها باعث نمیشن که هویت خاصی پیدا کنه فضای خونه شما. مثلا توی این تصویر سبک ژپندی رو میبینیم که تابلوی به کار رفته توی این فضای تابلوی سیاه و سفید با سبک نقاشی ژاپنی هست. رنگ و سبک تابلو با حال و هوای کلی دکوراسیون نه تنها هماهنگه بلکه باعث ارتقای فضا شده. حالا این یکی تصویر رو ببینید. فضا به سبک کارخونه‌ای یا همون اینداستریال هستش. تابلوی ابستره کاملا هماهنگ و در ابعاد مناسب این فضا و سبک هستن. حالا یک لحظه تصور کنید این 2 تابلو با هم دیگه جابجا بشن. فضا کاملا به هم میریزه و زیبایی و هماهنگیش از بین میره. برای گرفتن ایده به تابلوها و تزئیناتی که توی ویدیو انواع دکوراسیون توی عکس سبک‌های مختلف دیده میشه توجه کنید. اونا میتونن توی انتخاب تابلوی مناسب فضای خونه شما به شما کمک کنن. اکسسوری ها لازمه هر فضای زیبایی هستند، اما نباید توی استفاده از اونها زیاده روی کرد. اکسسوری های سایز کوچیک و رنگی به تعداد زیاد فضای ما رو خیلی شلوغ میکنن. حتما توجه کنید که اکسسوری با سایز بزرگ هم استفاده کنید و تعداد اکسسوری های کوچیک زیاد نباشن. به هماهنگی اکسسوری ها با سبک کلی فضای خونتون توجه کنید. مثلا اگه مبل استیل استفاده میکنید، از ظرف با چوب خام برای ظرف میوه برای روی میزتون استفاده نکنید. یا اگر مبلمانتون مینیمال هست، ظرف میوه کریستال برشدار رو برای اکسسوری استفاده نکنید. اکسسوری ها در صورتی که درست انتخاب بشن برای هویت دادن به فضای شما خیلی عالی عمل میکنن. گیاهان خاص و مناسب میتونن به فضای شما هویت بدن. فضا رو ارتقا میدن و با خودشون تازگی و زیبایی رو به همراه میارن. البته نوع گیاه هم باید با سبک دکوراسیون شما هماهنگی داشته باشه. گیاهان با برگ‌های ریز به فضای مینیمال نمیان و با توجه به گلدونشون مناسب فضاهای کلاسیک یا بوهو هستن. توجه کنیم که تعداد زیاد گیاه شلوغی بصری رو به همراه میاره و مناسب سبک بوهو هستش. حتی اگر به نگهداری زیاد گیاه علاقمندین، باز هم به تعداد مناسب از اونها نگهداری کنیم و توی خونتون داشته باشین و هرگز زیاده روی نکنیم. و بوی خوب میتونه مخصوص فضای خونه شما باشه و به فضای خونه شما هویت بده و هر کسی رو فقط یاد خونه شما بندازه. میتونیم از خوشبو کننده ها استفاده کنیم، ولی اگر نمیخواید از مواد شیمیایی استفاده کنید، میتونید با جوشوندن مواد طبیعی مثل لیمو، دارچین، رزماری و یا روغن‌های گیاهی و یا گل تازه توی خونه بوی مخصوص خودتون رو توی خونه‌تون داشته باشین. خونه این رو تصور کنین که وقتی واردش میشین با بوی خوش و صدای موزیک ملایم روبرو میشین. چه چیزی لذت بخشتر از این توی دنیا هست؟ ایجاد تضاد توی المان‌های خونه به زیبایی بصری خونه خیلی کمک میکنه. مثلا صاف و منحنی، تیره و روشن، مربع و دایره، گرم و سرد، بزرگ و کوچیک، مات و براق،
نرم و خشن. در کنار هم اینها میتونن فضا رو از یک نواختی در بیارن. مثلا این تصویر رو ببینید، گلدون شفاف در کنار کره مات قرار گرفته، یا توی این تصویر مبل با خطوط صاف درست جلوی پنجره با شکل منحنی قرار دارن و همینطور فرش تیره در کنار مبل روشن دیده میشه. یا توی این یکی گلدون‌های گرد در بالای پاف مکعب شکل قرار گرفتن. تمام اینها باعث میشه فضا کسل کننده نباشه و هویت خاص خودشو داشته باشه. توجه به بافت خیلی مهمه، به خاطر اینکه حس راحتی و زیبایی رو به وجود میاره و کسالت و یک نواختی رو از فضا میگیره. دو نوع بافت داریم، یکی بافتی که لمس میشه و قابل لمسه مثل بافت سبد یا گلیم، و نوع دیگه بافت بصری هستش، بافتی که فقط دیده میشه و توی لمس چیزی احساس نمیشه، مثل بافت سنگ مرمر. استفاده از هر دو در فضا رو منحصر به فرد میکنن. به فضای اتاقتون دقت کنید، اگر یک نواخت به نظر میرسه احتمالاً بافت کم داره. حتی تو فضاهایی که با پالت رنگی خنثی استفاده شدن، در صورتی که از بافت استفاده کنیم میتونیم به فضا هویت بدیم. از طرفی بافت زیاد توی فضا باعث آشفتگی میشه. توی دکوراسیون های موفق بافت ها به اندازه و در تعادل توی فضا استفاده میشن. توی این تصویر هم فرش بافت داره و هم کنسول چوبی. کنسول با بافت چوب خام فضا رو خاص کرده و به فضا هویت داده. از طرفی در تضاد با صافی تابلوها و دیوار سفید قرار گرفته و باعث شده فضا کسل کننده و سرد به نظر نرسه. همونطوری که تو ویدیو انواع دکوراسیون دیدیم، در بعضی از سبک‌ها فقط از پالت‌های رنگی خنثی استفاده میشه. رنگ‌های خنثی توی دکوراسیون جایگاه ویژه‌ای دارن، ولی فضایی که هیچ رنگی نداره معمولاً هویت خاصی هم نداره. چه کاری میتونیم بکنیم که فضا هویت بدیم؟ میتونیم یک چند رنگ رو به عنوان چاشنی فضا وارد کار کنیم. شرطش اینه که اون رنگ رو چند جا تکرار کنیم تا چشم توی فضا روش بچرخه و محیط زیباتر و به هم پیوسته به نظر برسه. مثلا لازم نیست که کل یک دیوار رو به رنگی که دوست داریم در بیاریم. میتونیم مثلا از یه تابلو روی یه دیوار خنثی استفاده کنیم و فضا هویت بدیم، یا از یه کوسن به رنگی که دوست داریم و در کنار اون یه ظرف هم رنگ اون کوسن روی میز استفاده کنیم. اگر از اون رنگ ها خسته شدیم، عوض کردن یه تابلو، کوسن یا ظرف روی میز خیلی کار راحت و کم خرجیه. با توجه به این نکات حتما خونه زیبا و منحصر به فردی خواهیم داشت. شما چه کاری میکنین که بتونین به خونتون هویت و شخصیت بدین؟ توی کامنت ها به ما بگید. اگر ویدیو ما رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین. من از طرف خودم و دوستم آلاله از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید ازتون تشکر میکنم.